أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه، نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني عشر الحجة المنتظر بقية الله، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. الصلوات. پروردگار عالم را یک دفعه باز شکر شدامنی که ما شما را ای توفیق را طاقت کی بایی دسر دسترخانی فضائل معارف و مصائب اهل بیت علیهم السلام حاضر شده. از نورانیت ازی فضائل، از نورانیت ازی معارف و از نورانیت ازی مصائب وجود خورا، قلب خورا و دل خورا نورانی کنیم. موضوع سخنی از ما درباره ازدواج بود که ازدواج چقدر اهمیت داره. ای ازدواج یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد. دیگه ای ازدواج چقدر اهمیت داره من زندگی انسان، و اگر ای کلیدی عمل را و ای کلیدی کار را مو بیتنی من زندگی یک خوب جایگاه تیار کنه. ای ازدواجی زندگی هم خانواده، هم معاشره و هم دنیا و آخرت انسان را میتنه سجاو کنه. بسیار عجیب است واقعا در باب ازدواج عجیب و غریب روایت ها داره، بسیار جاندار روایت ها داره. مثلا یک از روایت ها است مگه انسان بعضی از گناه ها را که انجام میده که البته عمدی نباشه، از قصد نباشه، بعضی گناه ها را به هر حال از وجه غفلت و اینا اگر انسان مرتکب مشنه، من این حدیث ها هم ده مگه اگر بعضی گناه ها که انسان مرتکب شده اگر اونا را نماز ها از بین برده نتنه، اونا را بعضی از اعمال دیگه از بین برده نتنه، پروردگار عالم مگه یک راه داره که او گناه ها بخشیده شونه. یک راه داره که او گناه ها بخشیده شده. او راه چی است؟ پروردگار عالم مگه کت خانواده خو نیکی کو، این نیکی و گناه ها را محو منه. این قدری خانواده پیش پروردگار عالم ارزش داره که نیکی کد از این خانواده چیکار منه و گناه ها را که بعض از اعمال دیگه از بین برده نمیتنه، این نیکی کد خانواده از بین مبره و گناه ها را. لہذا این ازدواج پیش پروردگار عالم بسیار زیاد ارزش داره و واقعا میتونه دنیا و آخرت انسان را سجاو کنه و در بهترین انداز انسان نجات بده. خب برای ازدواج و خوشگوار ازدواج زندگی ما بیان کردم که بعضی از فرقهای بسیار ضروری است بین زن و مرد که زن و شوهر باید دور بلد باشه. کلا زنها و مردها این فرقهایی که بین زن و مرد وجود داره اینا رو باید بلد باشه. خود بلد بودویزی میتونه بسیار راهگشا باشه برای
ازدواجی زندگی، برای تربیت اولاد، من خانوادگی، من حتی من خوار و برار میتونی دانستن و علم از فرقها بسیار راه گشا بشه و بهترین زندگی را در بهترین انداز پیش ببره. خب بعضی از دیگه فرقهایی که در این دوسیه شو که ما فرقها رو گفته رایی استه، علاوه بر از یک فرقهای دیگه که بین زن و مرد وجود داره که این مسئله هم واقعا بسیار میتونه زندگی را منیش سردی بگیره، زندگی را بگیره، انسان زن شوهر را دل سرد کنه من زندگی دیگه. وی کوالیتی است که زنها عادت داره، زنها ریسرچ نشان داده که وقت زنها ایگو خصوصا در منفی انداز ایگو جمله را مگه ماهرین مای مگه محققین مای مگه وقتی که زن ما یک منفی جمله را بڑاو چڑاو کده مگه این زن قصدی از جمله را نمونه. این بسیار مهم است. میتونه یک جمله زن واقعا زندگی را چیکار کنه؟ سرد کنه، زندگی را در طلاق برسونه. یک جمله منفی اگر مرد این کوالیتی زن خبر نداشته باشه، پس ریسرچ ها مگه وقتی زن ما یک جمله منفی را مگه واقعا او زن او جمله منفی را قصد نمونه، به هر حال او جمله از دان چی برمشنه، او جمله را در جذبات هم دموگه اما واقعا قصد چی نداره. مثلا فرض کو زن و شوهر، زن توقع داره که شوهر برده زور چیکار کنه دیات خوبیله، بردهش که میشنه شاو 12 بجه و یک سکند چیکار کنه از طرف شوهر یک میسیج بایتین که هپی بردی تو یو، سالگیره مبارک. زنی توقع داره. خب آلی زنی توقع داره اما مینگرنه شوهر بیچاره ازیاد چی رفته فرض کو یا د کار خانه مصروف بوده یا خاو بلش غالب شده ازیاد چی رفته صبح کی بال میشنه زن چی تو هیچ وقت مگه د غم نه بودی، هیچ وقت سالگیره از ما تو دیات نمونده. شوهر بنده خدا که خود سوچ نه تازه مگه پسنا سالگیرم شیر ویش کردم 12 بجه و یک سکند هم شیر گیفت برش تیار کرده بودم، بازم در اینقدر ناشکر آدم است مگه تو هیچ وقت سالگیری از ما دیات تو نیست، تو هیچ وقت د غم از من نبوده. ماهرین نفسیات ما مگه زنمی که مگه تو هیچ وقت د غم از من نیسته، این هیچ وقت چر به عنوان فرمالیتی استعمال منه، واقعا نیت زنی نیست که شوهر را از صدق دل خو مگه تو هیچ وقت د غم من نبوده. مگه شوهر باید خبر داشته باشه این هیچ وقت لفظ هیچ وقت زن که است چیکار ونه بڑاو چڑاو کده استعمال منه. مگه من ذهن زن بلیزی هیچ وقت چه کاٹا لگیده شوهر را مگه تو اگر خاصیت را بفهمی تم چیکار کو بلیزی هیچ وقت کاٹا بیزن، چون زن ور قصد نمونه که واقعا مگه تو هیچ وقت که است د غم از من نبوده. زن کی مگه تو هیچ وقت د غم از من نبوده یعنی د ازی برډی از ما تو چیکار کدی د غم من نشودی، از زیاد ما رفتی برډی تو گیفت بری از ما نوردی. ای که مگه هیچ وقت پس زن مگه قطعا مراد چی نیست که شوهر چی هیچ وقت د غم شی نبوده. خب واقعا اگر شوهری نفهمه چیکار میشه مگه یاری زن همیشه ناشکری منه، ایگو چیز اگر زیاد مبوره مگه یه میرنگ تمامی خواریا از مرد در بعد مبره. یا مثلا فرض کو زن تقاضا منه شوهر والله امروز بسیار خوب موسم دیده، امروز اتفاقا خوب موسم بوده، موسمی آور و الکا الکا باریش و خوب جاندار و بهترین موسم. زن مای شوهر نمگه امروز والله بسیار خوب موسم نشنه یک چکر مکر یک جیم رفتو یک جیل میل رفتو نشنه و شوهر مگه نه والله مصروف هستم کار دارم، میگو جای تایم دادم میگو میتینگ است. خب این چی کار منه ذوق زن را خراب منه، ایمو ایچم خواهشی که من دل زن پیداش چکر اور که خراب کرد زن چی کار میشه ناراحت میشه. خب اگه ناراحت مگه تو هیچ وقت مر چکر نبرده. اگر شوهر هوشیار نباشه، اگر فهمیده نباشه شوهری خیال منه که یاری قدر نشناس است، ای آدم خوبی رش نمفهمه، شوهر یعنی رنگ بله اینترپریت منه. اگر نفهمه که یاری هیچ وقت ازی بی‌معنی است که من جمله استعمال منه، هیچ وقت ازی بی‌معنی است. بعضی لفظات دیدین وقت انسان من جمله استعمال منه الفاظ بی‌معنی است، ایگو معنی نداره، ایگو معنی نداره. مگر شوهر وقتی میخواد که زن زندگی کنه چیکار کنه اینمی رنگه اینمی هیچ وقت که استعمال منه ایده نگاتیو انداز او را بلشی خط بزنه که یاری نیت چی نیست، نیت چی این نیست. واقعا مو که کول داون شنه پرسان کوشی بگی ما واقعا تو هیچ وقت چکر نبردم، مگه اوچه ما جذباتی شده گفتم ما منظور ما اون نبود، مطلب ما اون نبوده که ما قصد کرده بودم. پس چیکار میشنه یک ریزه نکته است، یک همی کاٹا زدو است که زندگی را میتونه شیرین کنه، زندگی را میتونه تلخ کنه. اگر شوهر بفهمه واقعا بسیاری از زن و شوهرها هم زی خاطر منش زندگی سرد میشنه که یاری قدر نشناس ای زن. ای زن از روز اول ما کزی خوبی کردم چیکار کرده همیشه خوبی از مر انکار کرده، همیشه محبت های از مر انکار کرده، تو هیچ وقت مگه طرف از ما توجه نداده.
پس زن وقتی این لفظی هیچ وقت را استعمال منه شوهر بفهمه که این نیت چیر نداره، این جذباتی شده، به هر حال ده جذباتم ده این جمله را استعمال منه و الا قصد چی نداره. خب این یک از فرقها. بعض یک از فرقهای دیگه که بین زن و شوهر است اویه که زن ها معمولا وقتی که گبر میخواه بگه ایندایرکتلی مگه. مثلا تازه مثال زدم، زن دل چی چکر زدو خواسته، بسیاری از زنها دایرکت هم ده شوهر خو نمیگه چکر زدو بری، شوهر خو میگه والا چی خوب موسمه، چی خوب آوره، چی خوب الکال کا بارش است. خب زن نیت چیز را کده، زن نیت دیر کده که ما شوهر بگم خوب موسم است و آور است، خوب زبردست و خوبصورت موسم است. مقصد زنی است که شوهر بفهمه که دل چکر خواسته، اما خبر نداره ای بیچاره خدا زبان زن نمیفهمه، ای بیچاره خدا از دل زن خبر نداره که در دماغ از چی تیر مشنه. خب زن مقصد چی است که شوهر شیر بالچ نبگه آن عزیزم بیا بوری چکر زدو، مینگر شوهر خو نمیفهم گان والا خوب موسم بس قصه ختم. او یک توقع پیدا کرده، توقع شی میدم توقع که میداشت ناراحت مینگر نیله بلا تعریف موسم شد، شوهرم تعریف موسم رکت، از بعد مینگر لبدان زن اوزو گب نمیزنه، صحیح جواب نمیده. علی مرتکا ایران که یار چی شدی اچانک تازه موسم را تعریف میکرد، علی گا مود ازی بدلی، علی قصه گا ختم ناراض دیگه. شوهر باید متوجه بشه ای که مگه موسم خوب است، دل ازی چی خواسته؟ چکر خواسته. یا مثلا مایا شوهر از برو خانه مایا از برو خانه کمات، زن مگه سر ما درد منه، شوهر مینگر او سرش بالچ مگه گولی بخور، زن د دل خو مگه بخد ما خبر ندارم سر آدم که درد کرد بالچ ندم گولی بخوره. تو یگو نو گب نگفته خو هر انسان خبره که سر انسان که درد کرد یا جان انسان درد کرد باید گولی بخوره. ای که زن داره مگه سر ما درد منه مطلب چیه که توجه است ما ضرورت دارم، یک لحظه بیا شکار کو سر مر زیر کو، یک لحظه بیا کنار ما بیش حال احوال ما پرسان کو. مرتکه بیچاره مرتکم خبر نداره از نفسیات زن مگه بالچو گولی بخوری، گولی چیکار نه گولی خوردو دل زن که است که تیر میزنه. مثال ازی گولی خوردو چی است که در دل زن که است تیر میلگه، ام پورا ذوق از ام پورا احساسات از میگره چکناچور مونه. او ناجوری از بجای که امروز خوب شنه چیکارش تا صبح خوب مشنه تله جانی مرتکا که بایی ناجوره. پس واقعا چقدر ریزه نکته است، چقدر بسیار معمولی نکته در عام حالات در نظری از مومای، اما چقدر میتونه زندگی را منش تبدیلی بیاره. هم یک ریزه نکته که وقتی زن ایگو نکته را میخواه بگه، زن هیچ وقت دایرکت نمگه خانه فلانی رفتی این خوب پرده بود، والو نمیخواه تو خبرنگار تیارش نه تو خبری از خانه رو بیده. مطلب چیه که دیل از این لخلق مونه که همو پرده همزو چای پرده اینجی هم باشه دیگه. این مرتکو باید چیکار کنه؟ مرتکو باید بفهمه که به هر حال زن همیشه کوشش مونه گواهای خوره این دایرکت بگه، دایرکت نمگه. مرتکا باید خب سالهای سال که زن زندگی مونه مو متاسفانه از مسائل از مویه که مو منی ازدواجی زندگی زیاد اگر فوکس مونی بله منفی نکات یک دیگه خواسته، کوشش نمونه شوهر زن خور بشناسه، زن کوشش نمونه شوهر خوره شناخت داشته باشه. یک از کوالیتیز زوجهای موفق زن و شوهرهایی که کامیاب ازدواجی زندگی داره، یک از کوالیتی شی است که واردو کوشش مونه یک دیگه خور بفهمه. فرض کن از گیر زن اگر یک غلطی مشنه و زن متوجه مشنه که شوهر از من این غلطی را خوش نداره یا این کارش ناراحت کده، یک زنی خوب کوشش مونه که دیگه او غلطی از گیرش تکرار نشنه. یک شوهری خوب اما میرنگه، یک شوهری خوب اگر مینگرنه که یار ما دینزی لهجه که زن گب میزنم این ناراحت بشنه، این ام فیلینگز از این هرت مشنه. یک شوهری خوب خاصیت چی است که دیگه کوشش مونه دیگه او کارش تکرار نشنه. اما زن و شوهرهایی که زن و شوهرهای خوب حساب نمشنه، زندگی کامیاب ندارن، ازدواجی زندگی کامیاب حساب نمشنه. اون دا قصه از این نیه که زن چی خوشی مای چی خوشی نمای. بسیاری از ما اگر بعضی چیزها را رعایت منی از خاطر از این نمونه که زن خوشی مایا یا زن از خاطر از این نمونه شوهر خوشی مایا خوشی نمایا. بسیار چیزها را اگر رعایت منی از خاطر از این یار از خونجگیری بچاوشون. خب او رفتار انسان که نیت چی و مقصد چی باشه که از خونجگیری بچاوشونی، خب او زندگی واقعا لذت بخش نموشنه دی. از مجبوری مگه یار امی کار اگر کدم چی کار مشنه؟ خونجگیریه.
او د ذهن از ویش نیک مای کار کنم شوهر ما خوشحال چونه یا شوهر د ذهن چی باشه مای کار کنم زن ما خوشحال چونه ایش کوشش نمونه که یک دیگه خور بشناسه امزو خاطر مینگرنی که یک زن و شوهر 60 سال زندگی کده اما بعد از 60 سال زندگی مشترک شوهر هنوز زن را نمیشناسه شوهر هنوز زن را نمیشناسه زن هنوز شوهر را نمیشناسه چرا چونی اردو هیچ کوشش نکرده که یک دیگه خور بشناسه هیچ منیز نه او خاصیت و این سوچ و فکرش نبوده که یار ما در طول از زندگی آهسته آهسته باید چیکار کنم بشناسم بفهم یک ड्राइवर را شما تو خین یک ड्राइवर اگر امیرانگا गाड़ी भी चलाना 10 साल गाड़ी भी चलाना اما خبر نداشته باشه این مسلک اماد وجهش چی است یک ناکام ड्राइवर حساب میشنه صرف شیرینگ ड्राइवर حساب میشنه یک خوب موفق ड्राइवर حساب نمیشنه چرا نه مفهمه هیچ کوشش نکرده بشناسه که یار این تیوتی आवाज کی میده وجهش چی است هر وقت مثلا پیش هم دام ده برده پیش دکتر شد پیش مکانیک برده کوشش نکرده خود چی بفهمه یک موفق ड्राइवर حساب نمیشنه یک مکمل ड्राइवर حساب نمیشنه زندگی مشترک هم میرنگ است اگر زن و شوهر نتونه بعد از 10 سال زندگی بفهمه یک دیگه خوره کی کار زن چی معنی داره این کار شوهر چی معنی داره واقعا یک زن و شوهری کامیاب و موفق حساب نمیشنه و زن و شوهرها اگر کامیاب نباشه چانسیز از اینکه اولادها از نه یک انسان های کامیاب منی زندگی باشه چانسیز این کمتر میشنه چرا خودون از نه زندگی رو نفهمیده خودون از نه زندگی موفق نبوده اینا چطور میتونه یک اولاد و یک فرزندی صحیح و سالم کسته تحویل معاشره بده البته نمیگم که 100% اولادها خراب میشن لیکن چانسیز از اینکه خوب اولاد تحویل معاشره شونه خراب میشن این توقع پورا نمیشن این خواهش مادر پدر پورا نمیشن این خواهش مادر پدر پورا نمیشن امی یک نکته تربیتی رو خدمت شما عزیزا بگم او یکی بعضو وقت دیدین مادر پدرها توقع داره که اولادش نه پرفکت باشه یک غلطی اجازه نمیده اولاد غلطی کنه ام چیتر د دستایش دیگه یک غلطی اگر کد یا بلش قار مشنا یا شر سزا میده یا سختی منه بلشی خوش نداره اولاد چه غلطی کنه از لحاظ نفسیاتی یک مشکل نفسیاتی است چه اون مشکل نفسیاتی چیه اون مشکل نفسیاتیه که این توقع داره که از لحاظ اولاد ریزه مثل کلاناوری برخورد داشته باشه مثل کلاناوری ریاکشن داشته باشه مثل کلاناوری نشست و برخاست اوورال چرا یه آدم میخواد که اولادش پرفکت باشه ماهرین نفسیات میگه چون خود از زمینه زندگی خود بلوگ نقایص داره و فیلم که من نقایص دارم اصلاح نمیتونه خود خور میخواد چیکار کنه در ذریعه یک اولاد پرفکت اون نقایص از خود خوره جبران کنه خب یک زن و شوهر که واقعا یک زندگی جاندار نداشته باشه یک زندگی بهترین نداشته باشه ازدواجی زندگی اونا چیکار کنه اونا کوشش کنه که توی اولاد خو این کمبودی از خود خوره جبران کنه امی که یک مادر پدر کوشش کرد که اولاد از ریزگی پرفکت باشه بنیادی پرفکشن از زور نمیله بنیادی خانه خراب شده از زور میله بنیادی تباهی از زور میله چون اولاد ریزه ماهر نفسیات میگه اولاد ریزه اگر کلاناوری رفتار داشت باید پیش ماهر نفسیات ببری اولاد ریزه باید ریزگوری رفتار داشته باشه اولاد ریزه باید انجین جوایا انجین چوب کنه باید میرنگه باشه اگر دید یک اولاد ریزه است اینج قرار ششته اینج رفته قرار ششته ایج نه بازی مونه نه دبل مونه نه شوخی مونه نه کدیگا اولادای ریزه تا بوندینگ داره ماهر نفسیات مغیر باید ببری پیش دکتر کی چری رنگ است چون اولاد ریزه خود چوب مونه اولاد ریزه باید مستی کنه ریزگی ازود چی است ریزگی ازود امزی است که باید مستی کنه این مستی آهسته آهسته باید چیکار شونه این چوب این شوخی آهسته آهسته باید چیکار میشنه وقتی این شوخی انجام شده رفت از وجود از این ریزپن بر شده مورا وجود از این ریزپن بر شده رفت آهسته آهسته میچور شده مورا بعضی اولادار شما تو کن کلان مشنه جوان مشنه اما خوی اولادای ریزه را داره خوی وجهش چیه یک از وجوهات چی مگه شده میتونه که این اولاد را در ریزگی نشته ریزگی کنه یعنی کوالیتیز ریزگیش خالی نشده درون چی منده وقتی کلان شده عالی چی کار منه عالی ام ریزگی خور عالی نشان میده ریزگی خور پس تو خین یک مسئله است اما چقدر زندگی انسان را افکت منه چقدر نسل‌های انسان را میتونه افکت کنه واقعا می اولاد جوان که ام خوی ریزگیش هنوز است هنوز ریزه است این بار صبح ازدواج کنه می ریزگی را کدی خانم خپوره منه بعضی شوهرار شما تو خین این قدر زود رنج است این قدر نازک مزاج است یک مسئله گاه ناراض یک هفته دو هفته سه هفته
ناراض زنا میرنگا اینا مطلب چیه که اینا هنوز ریزگیش بور نشده دیدی اولاد ریزه چی زود ناراض میشن اولاد ریزه زود ناراض میشن این می کوالیتیش است البته یک بدین رز داره که الکتا شده انانیتایزی مثل اولاد ریزه ولی کم نمانده زیاد شده انانیت زیاد از اون طرف کوالیتیزی اولادای ریزه داره انانیتایش آدمای کلان وری است زود ناراض میشن دیر راضی میشن در حالی که اولادای ریزه چیه زود ناراض میشن یعنی جنگ منه دو نفر خوب یک دیگه مشت کاری منه اونیش مور اردوش دیست یک دیگه گرفته دوست میشن پس اما کلانا ایرانگانی است بعضی از کلانا که ریزه منده باشه زود ناراض میشن دیر کسته آشتی میشن دیر دوستی میشن مطلب از چیه که هنوز ریزه منده ایده ریزگی نتونسته ریزگی خور کسته خالی کنه ایده ریزگی نتونسته ریزگی خور تخلیه کنه پس یک مسئله میتونه واقعا چقدر زندگی انسان را مختلف شعبه هایشی ما همزو خاطر خلاصه اولنا اشرم اونایی که در مجلس میمادن که ما تاکید میکردیم که مو جامعیت اسلام را باید بفهمی که اسلام هر حکم شی هر شعبه شی که دیگه شعبه های زندگی ربط داره اسلام اگر ما درباره تقوای فردی میگه این تقوای فردی در تقوای اجتماعی کار داره اگر انسان ما درباره تربیت اولاد میگه این تربیت اولاد ممکنه افت نسل بعد یک آدم که کارمونه و نتیجه خوره نشان بده این رنگ جامعیت در اسلام این رنگ متصل است خب این یک از کوالیتیز بود بعضی از دیگه کوالیتیزی که فرق است بین زن و مرد و این بسیار مسئله ساز میشنه این از منی مختلف کوالیتیز امو کوالیتیز گلچین شده و امو کوالیتیز امو انتخاب کرده که بسیار زیاد مبتلا به است مثلا مرتکو یک اعتراضی که برای زنها داره ای است مگه زنها زیاد گپ میزنه دیدی مگر تو بعضی مرتکو که زیاد گپ میزنه تو کوالیتیز زنانه پیدا کردی مثل زنا وری ویر خلاصه میرنگا گپ زدم ولی زنا زیاد گپ میزنه مرتکو کم گپ میزنه خب از این مسئله مایا زن چیکار منه بعضی زنها مایا مگه ایگو مسئله را دیسکس منه که شوهر مینگنه شوهر جواب میده آن نه خو یک سوال پرسید کجا رفته بودی مثلا زن از شوهر پرسانه کجا رفته بودی تو امروز شوهر مگه دفتر رفته بودم چرا دیر شد ترافیک زیاد بود اما می سوال اگر مرد از زن پرسان کنه یک گنٹه پورا ورنگا اسپیشل و مفصل جواب میده که مرد آخر میگه بس ٹھیک ما دم زولنا دو لاین چی قانیشت زنها زیاد گپ میزنه چرا زیاد گپ میزنه پیش بیان منی از خود خو وجه داره چرا زنها زیاد گپ میزنه اما خواهرا بفهمه زنها متوجه باشه که مرتکو عادت چی است کوشش منه کمتر گپ بزنه جواب ها را مختصر جواب بده زنها چی آن مگه دل چی کزما گپ زدو نمیخواد ای آل ازما دل سرد شده آلیان 10 سال هزار سیمو تیر شده آلی د غم منی است امزو خاطر نه رنگ نی است مرد عادت چی خصوصیت چی کوشش منه کمتر گپ بزنه البته آجکل کم زمان کم الټه شده ای کم خصوصیات زنا زیاد شده رای منی مرتکو و یک بسیار خوب جاندار مثال چن اوچلا است که پیش مرتکو کشته از صبح تا الله ویگاره امیرنگا بندار ها جاری است اما اوورال مرتکو چطور است اوورال مرتکو این رنگ است که کمتر گپ میزنه کوتاه‌تر جواب میده زنها ناراحت نشنه که ریال د غم منی است نه ای د غم بودن و نبودن نی است ای د غم بودن و نبودن نی است مرد عادت چه می رنگ است که کوشش منه تو دی پوینت کمتر و مختصر گپ بزنه اما برعکس مرتکو بعضو خود نعلمونه که زنها زیاد گپ میزنه خب چرا زنها زیاد گپ میزنه ماهرین نفسیات ما میگه زنها از این وجه زیاد گپ میزنه که گپ زدوی زنها معنیش چیه گپ زدوی زنها معنیش چی است که زن امو جمله را که نمیگه زن امو جمله را که میگه زن امو جمله را متن فکر منه فکر کدوی زن که چیز است که آواز است فکر کدوی زن که آواز است آواز چیه گپ زدوی زن که درو که شوهر خو بعضی قصه هر درو میگه و در حقیقت چیکار منه و در حقیقت د ذهن از خود درو دوراو منه اما این رنگی دیزاین شده که چیکارش نه و دورایی که د ذهن چ درو دوراو مشته چیکار منه د صورت الفاظ که شوهر گپ میزنه شوهر میگه یار چقدر گپ میزنه خب گپ نزنه باید سوچ نکنه دیگه نموشنه انسان سوچ نکنه انسان خاصیت چیه که در هر حالت امی که انسان کوشش کنه سوچ نکنه بازم درو سوچ منه
انسان نمیتونه بغیر سوچ باشه. انسان خب چرا زن زیاد گپ میزنه؟ چون زن سوچ منه. مرتیکو خصوصیت چیه؟ مرتیکو آرام سوچ منه، بغیر گپ سوچ منه. زنها کد گپ سوچ منه. بیرال مرتیکو باید خود تیار کنه که زنها اکثریت میرنگ است، اکثریت میرنگ است که اونا کدی گپ زدو سوچ منه. یاد تروی وقتی که سوچ منه او سوچ خوره دبلی زبان خو دوهراو منه. مرتیکو چی کار منه؟ مرتیکو فرض کو روک منه شیره بس تو چی خاص گپ مگی یا مثلا ایگو مسئله را درو زن دیسکس منه. خب او دیسکس نمونه درو کدست، او درو سوچ از خود قدر رایه. مرتیکا چی کار مشنه؟ ماشاءالله مشوره دور شروع من آن تو باید این تا نکنی، تو باید این تا کنی. اون زن را ناراحت منه، زن سوخته میشه. بابات منه تو گپ گوش کنی، یک دفعه گپ پورش گوش نگه گام مشورای مفت خورده میدان کست درو پرتاو کدر رایی است. لہذا علمی مسئله را اگر زن شوهر رعایت کنه تاکي زن گفته رایی مرد متوجه بشه که یاری درو سوچ کدر رایی، یہ سوچ خور درو دوهراو کدر رایی. مفت مشورای خود جیب خوبل، جوابای خود جیب خوبل، نصیحتای خود د جیب خوبل تا او وقتی که زن پرسان نکده. تا او وقتی که زن پرسان نکده. زن یک وقت مای پرسان منه دیده فرق در اردویشی. یک دفعه میده قصه کدم اوره گفتم اوره اونجی زن مشوره نمیخواه، اونجی زن نصیحت نمیخواه، اونجی زن میخواه تو چیکار کنی؟ گوشت تیار شنی، گونگا باشی گوشت تیار شنی گوشت کده بوری. اگر زن دیدی پرسان منه درو زن گو چیز پرسان کرد خب اینی مثلا این تاش دما چیکار کنم؟ از بعد مشوره کیسه د میدان بایر که تو مثلا د اینزی مسئله اینی کار کنم، اینی کار کنم. خب اگر امینجی زن شوهر بفهمه که شوهر میرنگه کم گم مگه ناراحت نمیشنه. شوهر بفهمه که زن میرنگه که او بلند بلند سوچ منه، از زور سوچ منه، سوچ کدوی زو گپ زدویش است. لذا ناراحتی نداره چون مو یک انسان نمیتونه سوچ رو کنی. البته زن و مردی رنگ است، لیکن همون نکته اوچیم نه که کم مرد کوشش کنه خود مطابقی امزو زن که است کم منی خود تبدیلی و چینجز ویرا و کم میرنگه زن کوشش کنه که منی خود د مطابق مرد که است کم تبدیلی ویرا. فرض کو مرد کم گپ مگان چیگه اما این مرد فهمیده که یارا ما اگر مختصر زن خود جواب بدم ممکنه باعث ناراحتی ازش نه. چیکار مشنه؟ یک دو سه جمله اضافی تر کجا رفته بودی؟ ما رفته بودم پیش دوست خو بس بله موتورسایکل شیشتم، بس بله موتورسایکل شیشتم، موتورسایکل پنچر شد، بس امزو خاطر پیش پنچری والا کم دیر شد، امزو خاطر دیر آمدم. زن بس مطمئن مشنه مگه چیگه ام دغم هستم صحیح درو جواب میده. زنا میرنگا کوشش کنه خو سوچ کدر رہی آیسته کوشش کنه یک حصه شی 30% چی آیسته سوچ کنه که شوهر خو نگه، که شوهر خو نگه. زندگی گل و گلزار مشنه، زندگی بسیار زیاد خوبصورت و لذت بخش میشه. یک صلوات بر محمد و آل محمد. خب بعض یک دیگه مسائل مهمی که بسیار واقعا مسئله ساز میشنه زن و شوهر زندگیشی تعلق منه دیشاو در خدمت شما در آخرین نکته بیان کردم که مرد میخواد چی باشه؟ مقتدر خانه مرد باشه، سرپرست خانه و امو منیجمنت خانه و کلانی خانه دگیری مرد باشه. خب حالی که مردی کوالیتی داره یک از چیزها که مرد را بسیار ناراحت منه و مرد را بسیار د جوش میره و نسبت د زندگی دل سرد منه اوی است که اگر زن چی باید چی شونه ایکیش تیار شونه. بعضی زنها ایکیش شوهر خو تیار مشنه از شروع که از خاو کی بال مشنه ایر آردر میده تا که ای آدم خاو نکده منی پورا 24 گنٹه اینی کار کنو اینی کار نکو، اینی کار نکدی چرا اینی کار نکدی چرا اونو جای نرفتی چی کار مشنه ایکا تیار مشنه. خب این مرتکه بنده خدا ایکا نورده دیگه، این زن نورده. تو باید چی باشی؟ مثل زن وری باشی، ایکیش تیار نشنی. این چی کار مونه امو حس اقتدار و سرپرستی از آدم را مجروح مونه و هر چیزی گفتم اگر این حس را مجروح کنه امی قدرت و سرپرستی خانه را اگر ایگو ایک چیزن ایگو کاری زن ایر مجروح کنه ای ناراحت مشنه و این ناراحتی آیسته آیسته زندگی را دل سرد مونه. پس زنها بعض زنها واقعا نمیرنگه خصوصیتی چیز آردر دور داره بقد بگی بچه ریزیشیه بالچ بور اینی کار رکن بالچ بور اونو کار رکن بالچ خلاصه فلان چیز بور بایرو. خب این رنگا کی حکم میده؟ این رنگا ایکا حکم میده. زن باید چی رنگا باشه؟ زن باید این رنگا نباشه. زن باید چیه؟ محبت آمیز محترمانه و بسیار عزتمندانه که است. اگر ایگو کار را میخواید از او انداز که شوهر خو فرض سودا ده کاره شوهر را چی بگه؟ نگه بالچ بور
الله بالچ بور 1 کیلو بادرینگ بایرو الله بالچ بور نکار بای خانه سودا ختم شده کم وقت داره مثلا این چیز اگر رفته اوردی بسیار زیاد مهربانی تمشنا تشکر البته مو چندان دزی چیزا زبانای معادت نداره شروع چرخ نمخرار چی کوشش کن بور نمش نزی جمله لیکن تا کی نکدین واقعا زندگی این میرنگا مومن این میرنگا بینیمک دیده باز زندگی آدم احساس نکرد زندگی بینیمکه اتر نیمک نداره زندگی نانی بینیمک چطور مزه میده آدم مخ کورار پور کنه دیگه ساتیسفکشن مزه منی وجود آدم نمایی که نان بینیمک باشه زندگی بینیمک می رنگ است آدم تیرمونه اما مینگرنا کی پیکا است ای تر لذت بخش نیست میخوای لذت بخش کن زبانهای خور آیسته آیسته دزی چیزها عادت بدی زبانهای خور آیسته آیسته باید دزی چیزها عادت بدی باید بوگی مو گفتم منیز مو معمولا شوهر مثلا خانم را میخوای کوی کنه او بابی فلانی در حسابی یک رشته ازدواجی خوب نام نیه که در حساب بابی فلانی کوی کنه یا مثلا شوهر میخوای زن را کوی کنه ای که باس مثلا فلان کار کن ای خود ظاهر بسیار معمولی گوسته در ظاهر خو یار هیچ فرق نداره اولاد چیه دیگه باس بچهش در نام ای کیش کوی یا مثلا بعضی که گو بابی فلانی هیچ قباحت نداره اما اینمی عدم توجه چیکار منه لذت زندگی ختم منه برعکس از اگر شوهر بایا زن را چی بگه عزیزم جانم جگرم از این جمله ها استعمال کنه این واقعا زندگی را بسیار لذت بخش منه بسیار زندگی لذت بخش منه امیرنگا زن نسبت به شوهر بایا الفاظ های خوب واقعا منی بعضی از کلچر ها بسیار خوبصورت الفاظ ها وجود داره مثلا منی کلچر ایران منی کلچر فارسی و ایرانی از این حواله بسیار جاندار و خوبصورت القاب برای زن و شوهر وصل شده بسیار خوبصورت جمله ها هست بجایزی که مورین یک بلوک چیزهای دیگه یاد میگیرین باین جمله ها را یاد بگیرین واقعا سرچ کن شوهرها امشاو بورا سرچ کنه میرنگا زنها و خواهرها و مادرها بورا سرچ کنه که واقعا کدام جمله ها را مو یاد داشته باشی که شوهر خورا برایش او جمله را استعمال کنی امیرنگا شوهرها نسبت ده خانمای خو بورا یاد بگیره دیگر بلا را مورین یاد می کامپیوتر یاد میگیرین انگلیش یاد میگیرین فیزیکس و کیمستری و میت مورین یاد میگیرین اما او چیزی که زندگی رو واقعا لذت بخش منه او چیزا را رفتمو یاد نمیتونم روزه گوشم سرچ کردین که مو مثلا خانوم خور دیگه غیر خانوم بعضی از سرچ منه غیر خانوم را چطور گوی کنه برای خانوم کدام الفاظ ها استعمال شونه برای زن کدام الفاظ ها استعمال شده مثلا برای مادر یا اولادا کدام الفاظ ها استعمال شونه عزیزم قلبم جگرم این الفاظ ها باید واقعا رایج شونه اولادا یاد میگیره امروز اگر گفتم زن و شوهر خرنٹ است چون مادر پدر هم در خرنٹ زندگی تیر کرده بود بی عاطفه بی احساس بی عشق بی محبت این را زندگی تیر کرده اولاد هم یاد نداره این دا عجیب و غریب اندازها دا عجیب و غریب الفاظها بعضی واقعا قدر پست میشنه که نعوذ بالله دو زده کوی منه یک دیگه خوره بعضی واقعا شکایت منه بعضی شکایت داره که یار چیکار منه امزو داوی ناموسی خب بجای که ازو زشت چیز ها آدم بله زبان خود جاری کن چیکار کنه باید اینی الفاظ ها را عادت کنه گفتم کم شروعش سخت است کمی تا آدم ملل داره کمی تا شرم داره که هر حال جمله جدور استعمال کنه چون زی پیشش نکده زی غلطیه دیگه اما واقعا زندگی را لذت بخش منه واقعا زندگی را شیرین منه زندگی را منیشن تا یک خاص کشش و جذابیت منیشی پیدا منه یک جمله معمولی یک الفاظ معمولی میتونه زندگی را 180 درجه تریک شده بدلی کنه یک صلوات بر محمد و آل محمد خب باز یک نکته دیگه که خصوصا مادرها و خواهرها باید توجه کنه که مرد خاصیتی داره که در مختلف اوقات زندگی مرد میخواد تنها باشه گفتم زن در ذریعه چی سوچ منه در ذریعه گفتگو امی که در ذریعه گفتگو سوچ منه زن بسیار از تنشن های زن در ذریعه امزو گفتگو چی کار میشنه از بین موره اما مردی خاصیت نداره مرد چی دور سوچ منه مرد
فکر خو سوچ نه خب برای اینکه انسان منی فکر متمرکز باشه مرد ضرورت داره که بعض اوقات باید چیکار کنه بعض اوقات باید یک گوشه تنهایی بیشتر فکر کنه گوشه تنهایی بیشتر سوچ کنه مرد فرض کو پورا روز د برو خسته است زحمت کشیده دفتر است یک بلوک بد اخلاقیه داره خب زن منی خانه که بسیار از بد اخلاقا روی بروی نمیشن مرتیکو خبر داره خصوصا اونایی که نوکری سرکاری یا مثلا پبلیک دیلینگ والا نوکری داشته باشه اونا خبر داره که پورا روز چقدر آدمای بد اخلاق از نصر دوچار میشن چقدر بدتمیزی میشن خب زن خو چیزا متوجه نیه این خیال منه مرتکه رفته بله کرسی ششته چنده از بله کرسی بال شده عمده این خبر نداره که چقدر بدتمیزی شده کزی این خبر نداره که مردم فرض چقدر سناو داده مردم چقدر بله اشقار شده مردم چقدر توهین کرده او چیزا سوچ نمونه زن د زین چه مرد که هم د خانه باید چیکار شونه باید حتما باید طرف زن توجه کنه نه زن باید متوجه بشه که ممکنه یک مسئله داشته باشه میخواد تنهایی راه حل از اون مسئله پیدا کنه منی زندگی یک مشکل است منی زندگی د آینده یک مشکل در پیش است مرد میخواد چیکار کنه مرد را باید فرصت دادش که ورده تنهایی بیشتر فکر کنه بیشتر سوچ کنه چون سوچ کدوی مرد که زن فرق داره اگر زن شوهر این فرق خبر نداشته باشه زن مگه باید این مرد از ما فکر کنه مرد مگه باید زن از ما فکر کنه توقعات فالتو و غلط پیدا میشه و توقعات که پورا نشد زندگی منشی دل سردی من لذا اگر زن مینگرنه واقعا مردم ده این انتظار داره که مرد که چی گپ بزنه اما مرد گپ نمیزنه یک سلام کده میخوای برد یک کنجک بشنه میخوای برد یک لحظه استراحت کنه زن بس مزاحم شي نشنه بس هم ده لحظه دنگ نشره که تو دغه منیسته تو خلاصه عالی خود خو بسیار مغرور گرفته عالی تو انت شده عالی تو انت شده نه کوشش کنه مزاحم نشنه چون مرد ضرورت داره در طول روز ممکنه بارها و بارها شاید مرد ضرورت داشته باشه که یک گوشه بشنه و فکر کنه مسائل زندگی را مشکلات زندگی را انالایز کنه و یک راه حل برش پیدا کنه لذا زن کی مزاحم شو چیکار میشنه مرد را دیسترب منه وقتی مرد دیسترب شد ممکنه چیکار شونه ممکنه خلاصه ناراحت شونه و ریاکشن غلط نشان بده ریاکشن غلط نشان بده لذا زنا کوشش کنه خصوصا مرد که از برو مایا زیاد اگر مینگرن مرد فی الحال رغبت نداره د بندار و د اعلی احوال و د مزاحم شي نشنه مثل زبنده خدا چون بسیار از مسئله ساز مشنه می نکته بنده خدا مگر رفت پیش یک دنه امزی رمل ممل والا بعضی آدم دیم کارای تعویض و رمل و روی تالا و ازی چیزا ازی کارام این مگه خاطر رفت پیش از که جگه تو هم زندگی از مر تو خدا خمر کی تعویض کده خدا خبر از مو کی جادو کده زندگی از مو جنگ بورش نیه هر روز من زندگی جنگ است هر روز فساد است هر روز میک شوهر د خانه بایا دیگه یک گنټه قیامت صغرا یک گنټه از موضوع چطور کی کوبرا بال کده سر رو یک دیگه حساب دانه من دیگه موضوع لیولی چپ کویلا مو مرسی هر روز تو جگه تو خمر کی جادو کده یا جگه بیرال بنده خدا مگه هوشیار بوده سر خلاص بوده یا می در ایگو کار منه زن مگه واس ما فهمیدم ما پیدا کردم مسئله شما چی است یعنی سنگ را بیگر این سنگ بسیار دیگه انتیک سنگ ای بسیار این قدر قدرت داره ان تو منه 3 روز امتحان و فرق از این سنگ را مینگرنی خب اما یک طریقه کار داره یک کار را باید که از این سنگ انجام بدی چی این سنگ تا که دیدی کرکوشلا مای دروازه واز مش نداره آواز موتورسایکل دیدی که شوهر تو در مای فورا این سنگ را بیگر منی دان خبر این طریقش این می است این قدرت از این سنگ این میتیم کار میده که تو بیگر منی دان خیلی و میک شوهر تو دروازه درو نمات چیکار کو این سنگ را بیگر زیر دندنای خوب مضبوط زیر کو شده که دندنای خوب مضبوط زیر کو تو خو منی 3 روز زندگی تو منش خوشحالی ما نه این زن میگره واقعا سنگ را میگرش اولنا روز شوهرش کی مای فورا سنگ را دان خون تای دندنای مضبوط زیر من مینگر نمروز خیر خیریتی والله جنگ نشد هیچ پردنش هیچ فساد خب مگه شاید اتفاقی شده صبح باز امتحان نسیم روز این دیگه زنار تبلیغ مناله اونایی که پرده داره بورین نیا جگه یک سنگ داره مسئله زندگی شمار حل منه مای پیش اجاغا دست در نکنه والله دیرینا 10 سال مشکلی زندگی از مر شما حل کردین این سنگ چی است از کجا آمده است کوئی قاف آمده از حضرت سلیمان این چی قصه است این سنگ اجاغا مگه این سنگش قصه نیست یک سنگ است ما از دشت جمع کردم خب این چی دور مگه مسئله زندگی از مر چی دور مسئله زندگی شما مسئله زندگی تو بودی و زبان تو بود
امی که تو 3 روز زبان خود کنترل کردی وقتی زیر دندانای خیس سنگ را که زیر منی زبان تو دیگه نمیچله. زبان است تو که نچلی زندگی گل و گلزار خوش خوشحال است. لذا اگر تو زبان کنترل کنی زندگی منیشی تلخی هم نمایا، زندگی منیشی خلاصه جنگ و جدال و فساد هم پیدا نمیشه. بسیار از اوقات از خاطر چی پیدا میشه؟ مرد مایا حوصله نداره. گفتم میخواد تنهایی خوب باشه، میخواد سوچ کنه زن یک طرفه شروع منه. خب کی شروع کرد یعلوم یک خصوصا مرتیکوی از رگو دیدی کم زیاد اینتر مرد دیگه مرد که زود جذباتی زود سوخته. خب تو کی گفتی باز اون موقع باز دو طرفه شروع میشه و قصه در کجا میرسه؟ در جنگ میرسه. پس اگر یک زبان واقعا زن بفهمه که یاری تیم نیاز در تنهایی داره، ما فالتو هم سوچ های خور فیلال قید کنم در ذهن خو فیلال گب نگم. وقتی دیدم آماده است بوم یک چای بیدم، یک خلاصه گاو بیدم، یک شربتی بیدم، ای کم فریش شده، کم سوچ کده. وقتی دیدی آماده است زوبات چیکار کو؟ زوبات سوچ کده خوره شروع کو زوبات کچی دیسکشن شروع. پس یک ریزه نکته، اگر البته این نکته ها ریزه است لیکن رعایت کدویش واقعا کم پرکتیس میخواد. چون ما گفتم ریزه کارهای غلط روانی که نتیجهش آخر زندگی خراب میشه. دیگه اینا را باید انسان بار بار متوجه بشه. چندان فرقای سه شاوی قبلی دیات چموسته یا میدن اورنچو شده ازیشون گوش کده زوزن بور در میدان عمل خانه کی بورن واپس همو قصه است. نه واقعا باید بیشنی دیات خبیلی اینا را آمادگی میخوای. چطور وقتی یک آدم میخوای منی عملی زندگی کو کار کنه باید بار بار پرکتیس کنه و بار بار دوهراو کنه. امی که ड्राइविंग लाइसेंस میخوای یک آدم بگیره باید چیکار کنه؟ کلاسیزی ड्राइविंग باید میگیره. ټیوټر شمای شریعت بده این رنګ پارک این رنګ سټینګ چکر بده چند دفعه د سره زو چند جلسه کار کراو متا و عادت شونه مو می رنګ باید نه واقعا د یاد خو بیلی د زین خو بیلی کرچی فرق هست. زن چی خصوصیت داره؟ زن چی کوالیتیز داره؟ چی کوالیتی اونار د یاد خو بیلی و منی عملی زندگی اونار باید اپلای کنی. خب بعضی یک دیگه کوالیتیز دیگه کوالیتیز کی مرد ها داره. البته معنای از اینه که اگر ما میگیم مرد کوالیتیز داره زن نداره، نه معنی زنم ای کوالیتیز است اما مرد زیاتر نیاز داره. مرد زیاتر نیاز داره. این نکته هم بعض اوقات بسیار باعث دلسردی میشه. مرد ضرورت داره که زحمت هایش زن باید چیکار کنه؟ قدردانی کنه. اما مو متاسفانه گفتم از این غلطیه یاد نداری. این مرتکب بیچاره هر روز مور سودا میره. برو بابی فلانی برو آلو بایرو، بور ټماټر بایرو، پیاز ختم شده، سیر ختم شده، بور گوشت بایرو. ای بیچاره مورا مایا دا دفعه مورا مایا. اما ای زن یک دفعه نموگه بسیار زیاد تشکر، دستو در نکنه، بسیار زیاد مهربانی، خدا تو خیر بده، خدا تو را در دنیا و آخرت. از این قصه هایچ نیسته. زن را که بگی چر از این جمله استعمال نمونی بگه کارش باید بوره باید این ای را کی زودار بایرم ما بورم بایرم بطر چیه ولچه سوختم است. خب این مرد ضرورت داره باید قدردانی شونه. اگر واقعا این مرد بینگر نه یار 3 دفعه بس سودا رایی که در هر دفعه که سودا آورده این زن از دل خو قدردانی کاری ازی بوده. یه زود مزید در شوق کار نمونه، یه زود مزید در جذبه مایا منی زندگی اکتیویتیز زندگی را در جوش و جذبه و در انگیزه انجام میده. اما این مرد بینگر نه یار از طرف زن قدردانیش نیه. هیچ وقت زن در زندگی منی زندگی 10 سال نه 15 سال نه یک دفعه هم نگفته که تشکر تو امروز رفته سودا آورده، امروز رفته تو گوشت آورده، امروز رفته تو سوزی آورده. از این غلطی‌ها رو نمونی. امروز خاطر مینگرنی مرد رفته چیکار میشن نسبت زندگی دل سر. چرا امروز با وجود از اینکه بعضی مرتکو زن داره کد نامهرما روابط داره، چون نامهرما از این کارار بلده، از این کارار بلد است. یک ریزه کار فرض کو کده، یک ریزه خوبی کده یک کده گو نامهرم و فورا چیکار قربان صدقه شمور. بسیار زیاد تشکر. تو واقعا تو اصلی مرد خود توی، اصلی غیرت تو توی که قدر دغمی زنا است. چیکار منه ای دلگرمی پیدا منه نسبت ده نامهرم. وقت دلگرمی نسبت ده نامهرم پیدا شد نسبت ده مهرم چیکار میشه انسان؟ دل سرد میشه. چرا؟ چون این زن عادت نداره که تشکر بگه، این زن عادت نداره که مهربانی بگه، عادت نداره. این عادت ها اگر پیدا کنی چیکار میشه؟ زندگی خود به خود گل و گلزار میشه. چقدر ما امروز ناله مونی که یار طلاق زیاد شده، طلاق زیاد شده، طلاق زیاد شده. ناله تمام مونی اما یک محاضر نیست که قوانین را بگیرید خوب انداز
اجرا کنی من زندگی قوانین اولاتای خیات بدی ما تا امروز از یک مادر پدر نشیدم که از مو امدیگو سوال پرسان کرده باشه اولاد می خیارسی شونه ایگو کتاب است که مو اولاد خبید درباره ازدواج بخوان یک نفرم داز مو پرسان نکرده معنیش دغم از نانی است مادر پدر د قصه از چیز هانی است که یاری چیکار مشه چیکار نشه یاد داده نموشنه نه د حسابی تعلیمی یاد داده مشه نه د میدان عمل خب مادر پدر د حسابی عمل خودون چی نکده نه ناریگو کتاب میده که نه بخوان خب معلوم داره که زندگی امکانات چیز زیاد است که طلاق برسه بعض اوقات طلاق ظاهری نی است اما ایموشنال طلاق هست یعنی زندگی بسیاری از زن شوهرار تو کنی ایموشنالی یک دیگه طلاق داده و شو خدمتش مو گفتم دی ایموشنالی که دیگه خو اتچمنت نداره ایموشنالی که دیگه خو رابطه مضبوط نداره ایر مگه طلاقی ایموشنالی زیر یک چیز زندگی منه یک جای زندگی منه اما از دل یک دیگه خور طلاق داده این دغم از اونی است دغمی از اینی است این مرد اگر یک مواریز خانه گم باشه زن برایش فرق نمفته زن اگر یک مواریز خانه گم باشه برای مردش فرقی نمفته چرا اینا پیدا میشه اینا از خاطری کوتاهیای از خودمون پیدا میشه چون خودمون کوتاهی کردی و ولی از این نکته ها عمل نکردی خب و آخرین نکته ای که باز باید شوهرها خصوصا رعایت کنه که زن همیشه مرد توجهش میخواه زن از طلا کده زیاد از توفه کده زیاد از اشیای مادی کده زیاد مرد چی میخواه زن توجه مرد میخواه که مرد طرف زن توجه داشته باشه زن وقتی ما میگه سرم درد منه گفتم گولی نمیخواه چون خود از خبره که باید گولی باید بوره بخوره ای که ما کده مرد اظهار منه یعنی مرد باید طرفش توجه کنه بیش نگل از حال چی پرسان کنه چرا چی شده بود عزیزم چی کار شده بود امروز کار تو زیاد بود هی توجه میخواه اما متاسفانه مرد ازمو هیچ چیمیش نداره برای توجه یا پورا روز برو د سر کار است یا د خانم کی مای منده و هلاک چیم نداره برای توجه واقعا چند فیصد شوهرها است که بیش نه خصوصی مخصوصا وقت بور کنه که زن خو بیش نه گفتگو کنه او که د سر نان گفتگو است او گفتگو حساب نمیشنه او توجه حساب نمیشنه او ضرورت زندگی است او میرنگا تیر شده مورا او خصوصی حساب نمیشنه چند فیصد مادر پدرها میشنه خصوصی کت اولاد خو تیم تیر منه او وای مگه یار یک گنچه سر دسترخوان شته بودی حال دیگه مای خاص تیم ندارم که بیشنو کازی تیم نداشتی دیگه تیم داره اونا مایا وړاو قدمو بر اولاد تر تو باید تیم پیدا کنی تو باید برای زن خود تایم پیدا کنی تو تایم پیدا نکردی دیگه کس دیگه برای زو تایم پیدا منه واقعی از حقایقی معاشره از مهم روز است از حقایقی معاشره خصوصا دیدن بعضی شوهرایی که د 12 زنایش نه اینجا است معلوم داره دیگه تایم اول خود تایم دیفرنس خیلی زیاده 5 گنټه 6 گنټه تایم دیفرنس است خب وقتی که تازه اینجی ای خانواده از خواب بیدار مشنا او بنده خدا د غول کار است تایی د غول زندگی شي مرسه در غول روز شي مرسه او بنده خدا کارش ختم شد از کار منده و هلاک است ای روتین یک روز نه و دو روز نه نیست ای یک سال نه و دو سال نه خب این زن توجه ضرورت داره این زن ضرورت داره که شوهر د طول روز باید طرفش توجه بده د طول هفته باید طرفش توجه بده د طول ماه باید طرفش توجه بده و خصوصی توجه داده بوره این ضرورت زن است این توجه داده نشد زندگی دیسبالانس میشه واقعا می توجه چقدر خرچه میخواه اما کی میگه که خوشیای زندگی د مادیات نیست واقعا نمیتره تو پیسه نداره این زن فرض تو دیماند منه یک از وجوهات چی شده میتن تو صحیح توجه نمیدی طرف زن خو بیش واقعا گنټه ها بیش کچی گفتگو کو بیش توجه به طرفش حال چی پرسان کو از روز چی پرسان کو از زحمت های چی پرسان کو منده خو نشده به حال توجه بدی بسیار از دیماند های زن از بین موره یک از وجوهاتی که دیماند های بی جامعه منی اولاتا میرنگ است اولاتا بعض وقت دیده بعضی اولاتا از نرمال کده زیاد انتیگ اولاتا زیاد شوخ است فرض کو زیاد ضدی است یک از وجوهات میگه اولاد د زینچ که رسیده ایر توجه کافی میلاو نشته ای د ذریعه زی شوخی میخوای چیکار کنه مینگر نه که اگر شریفه وری د غول خانه بازی کنه بابا د ټي وي لګیا ای مجبور چیکار کنه ایگو کوب بال کنه ټي وي سبدا کنه که بابا طرف از توجه کنه هر چند قار باشه هر چند ای توجه میخوای زیت منه گریه کی گد بابا مجبور مشه که دا نظر چیکار کنه باید
طرف توجه کنه دا نظیر چوب کنه که بچه‌ام چوب بشی چی زنام رنگ است بعض وقت از بعضی دیماند ها اگر است چون از لحاظ نفسیاتی کمی داره او میخواد کمی را در ذریعه چیز پورا کنه در ذریعه دیماندای پورا کنه وقتی دیماند کرد شوهر حداقل توجه مون طرف زن حداقل توجه مون طرف زن بیش واقعا تایم بدین توخین توجه بدین مخصوص گفتم مخصوص مزاحم هم نباشه که اولادها مزاحم باشه تو که زن و شوهر شیشته کم میزنه گایا اولاد ما نانه انزی میخوایم گایا اولاد ما بابای بوری اسکول ما انزی خواسته از این رنگ نه خصوصی همزو خاطر زن و شوهر باید منی 24 گنته خصوصی وقت داشته باشه کس مزاحم شنا نشنه کس مزاحم شنا نشنه بیش نه واقعا هیچ اولادای ریزه مزاحم نشه بیش نه این دو نفر تنها باشه تو که زندگی لذت بخش مشنه نمشنه زن و شوهرها را میگن که منی سالهای سال یک گنته شیشته خصوصی اردیش گفتگو نکده خب معلوم داره و زندگی منش تلخی مایا معلوم داره و زندگی منش نیمکش ختم مشنه و کم نیمک و پیکا مشنه و زندگی اما باید شوهرها توجه بیده زیادم روز نیم گنته منی 24 گنته نیم گنته هیچ مزاحم نباشه بیش نه گفتگو کنه بیش نه احوال روش پرسان کنه بیش نه درباره صحت چی پرسان کنه بیش نه درباره سوچ چی پرسان کنه تو زن ایموشنالی وقتی ساتیسفای شونه بسیار از مسائل گم میشن بسیار از مسائل از این وجه است که زن ایموشنالی ساتیسفای نیست زن بدخویی مونه چرا چون ایموشنالی ساتیسفای نیست زن بد اخلاقی مونه چون توجه میخواد لذا توجه را اگر مرتکب بیده بسیاری از مسائل حل میشن بسیار از مسائل حل میشن به هر حال امید است ان شاء الله که ولی از این نکات اول خود ما و ازواج شما هم ان شاء الله بهترین عمل کنید یک مختصر ذکر توسل و زحمت های شما را تمام میشه میخوای قد آزاد شده امام حسین علیه السلام توسل کنی که ای کاش امشب امام حسین علیه السلام مور از هم از نفس مو از خواهشات مو از انانیت های مو از حیوانیت مور آزاد کنه کی است آزاد شده امام حسین علیه السلام حضرت حر علیه السلام روز عاشورا حر خود بین بهشت و جهنم میگرنه الله اکبر رنگ حر پریده است مایا رفیقش پرسان منای حر اگر از ما یگو پرسان مکد که در کوفه بهادرترین و شجاعترین آدم کی است من نامی استور میگرفتم اما تو امروز رنگ تو پریده حر ترس خوردی آیا تابی جنگ را نداری آیا مردو ترس خوردی حر مگه نه ترس از ما زیست که ما خود بین بهشت و جهنم درو مینگرنم خود در غول بهشت و جهنم درو مینگرنم اگر کدی یزید مندم 100% جهنمی است اما اگر بهشت را میخوایم طرف حسین برم اونجی حر کدی زبان حال خو یک جمله مگه یک جمله زبان حال حر است طرف حسین خبر داره که طرف حسین اگر بوره بهشتی است اما چرا نموره شاید حر کد زبان حال خود گفته باشه ما کد کدام روی خود طرف حسین برم که اگر حسین امروز دازی حال از وجه حر است حر کد کدام روی خود طرف حسین بوره که این حر کلانترین خطا را کده دختر فاطمه زهرا را قلبش پریشان کده ای حر چطور بوره اما بالاخره چاره نیست باید حر بایا مایا خود حالت غلام ها در میره مایا امامه خربور منه پای برهنه مایا طرف حسین حرکت منه دستایش دبله گردنجی بسته است دست خور بسته منه بسیار ده حالت یک فقیر بسیار ده حالت یک گناهگار و پشیمان مایا طرف حسین حرکت منه نزدیک امام حسین علیه السلام وقت میرسه ای خدایا مورمی توفیق را بدی که مو هم یک توفیق توبه صحیح ملاو شونه که میرنگه امام حسین علیه السلام آغوش خواز بگیره حرمای نزدیک امام حسین الله اکبر حسین چقدر بزرگ است علی اکبر را در استقبال حر رحیمنا علی اکبر فرزند بور حر بیرو بور حر بگی خوش آمدی در قافله حسین حضرت حر علیه السلام ما خدمت امام حسین سرشتاست چیم ده چیم امام حسین انداخته نمیتنه آیا ای مولا جان آیا برای حر دروازه توبه واز است امام حسین آغوش حسین رواز منه ای حر خوش آمدی نه فقط دروازه توبه واز است بیا که آغوش حسین هم برای حر واز است حر را در آغوش میگیره اما حری قدر با غیرت است حسین را میگه مولا جان اگر شما را اگو کس دزی وضعیت رسنده ما حر رسنده مولا جان اجازت بیدی اول حر باید خود فدا کن
اول هر باید خود خور فدا کنه اما هر یک اجازت سختر میخواه یک اجازت سختر میخواه مولا جان از هر پیش هر میخواه جوان خور رهی کنه هر میخواه جوان خور رهی کنه تا داغ جوان رو بینگرنه کی حسین کی امروز اگر داغ جوان رو بینگرنه از خاطر هر است هر باید داغ جوان رو بینگرنه جوانی هر را اجازت میلاو مجنه مای د میدان خوب جنگ منه اما یک وقتی از بله گوڑه تام پر بابه خور آواز میده بابه خو وقتی آواز میده امام حضرت هور مای د پیش سری بچه خور میرسه چی میگرنه بچه شلت پتی خون است بدن پاره پاره است یک وقت بله سر خو گوره احساس منه چی میگرنه امام حسین پیشی هور رسیده ای هور پس گو که برای یک پدری پیر لاشی جوان بال کدو بسیار سخت است مای هور سهانه میده لاشی ازی جوان بال مشنه اما ما دست بستارز منه مولا جان وقتی که لاشی علی اکبر روی بروی است وقتی که نیزد سینه علی اکبر لگیده وقت تو چطور سامنه منی مایا لاشی فرزند هر بال منه مایا هر اجازت میده هر اجازت میلاو مشنه هر مایا جنگ منه اما یک وقتی یک شمشیر مایا بله فرق هر میلگه و هر از بله گوڑه تام اپرا هر از بله گوڑه تام اپرا اما یک وقتی هر چی مای خورواز منه چی مینگرنه سری هر است دامن فرزند زهرا است بغل فرزند زهرا است مولا جان مو قدری هر دلی شمار خدا درد نورده بودی مولا جان مو قدر کلان ظلم نکده اما هر وقتی مای سری هر ده بغل خو میگیری مولا جان مو تقاضا نمونی وقتی مو میخواستی بمری سر از مرده بغل خو میگیر اما یک ریزه تقاضا است مولا جان وقتی مو میخواستی بمری حداقل چهره مبارک خو دیدار شی کراو که او چهره کی پورا زندگی مو ورشی گریه کدی او چهره رو دیدار شی بیتنی امام حسین سر هر بال کده ده بغل خو میلا سر هر بال کده ده بغل خو میلا و دسمال کی فاطمه زهرا ددب و دسمال ربر کده ده سر هر بسته بنا ای هر خوشا به حال تو دسمال فاطمه زهرا ده سر ده بسته ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع سر بلند بفرما کفر و کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما با آمادگی از مد ظهور امام الزمان علیه السلام تعجیل بفرما اتفاق و اتحاد رمانی مؤمنین روز افزون بگردان مؤمنین و مؤمنات ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس هرچی مشکلات و گرفتاریات در برطرف بفرما هرچی حاجات در برآورده خیر بفرما هرچی مریضی در مخصوصا مریض و مریضه های مورد نظر شفای عاجل و کاملتا بفرما قلیل عبادت ها و توسلات را تمام از مو به احسانی و قبول بفرما ثواب از مجالس د مرحومین از مو برسان مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما داخل برای تمام مرحومین جمع حاضر مرحومین مؤمنین و مؤمنات علماء شهداء و رفا رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات